یاد سیاه کل. از خاطرم گذشت بیداری زمان در سالهای دور. پیمان لاله ها با باغ بی خروش، پیکار با ستم در جنگل خموش. دستی که می نوشت، پایی که می شمرد، جانی که می گذشت، هستی که می سپرد. پایان کوچه سرد در یک طلوع زود، آغاز یک نبرد، انشاء یک سرود. بدرود در بغل سنگر سیاه کل. هر شاخه رو به نور، هر غنچه غرق شور، پیران کنار گود در دود زغنبود، اندیشه ها کبود. بیدادگاه ظلم گل را بهانه دید، خورشید را گرفت تا شاخه را برید. فریاد می رسید از سینه های سرخ، در اوج در فراز برقی فرو نشست، چنگی شکست باز. اما تکان ظلم بی وقفه بود و بود، تا اینکه مرغ عشق در خانه پر گشود. بر سینه ها دمید، در شاخ خود نمود، سرنیزه را گرفت، دروازه را گشود. بهمن فراز گشت، در بخت ناگزیر با باغبان پیر. هم صبر بی امید، هم راه بی نوید، هر کشته ای نشست، هر رشته ای گسیخت. از باغ لاله ها هر زنده ای گریخت. اینک که قلب عشق در خانه می تپد، از شاخه های سبز امید می دمد. باید سوار عشق در خانه بود باز، باید که چشم دل در جان نمود باز. با جنبشی که هست چرخید تا فراز، بر توده های سبز بازو گشاد باز. از خاطرم گذشت چون سالهای دور، بخت دوباره است اینک در این حضور. تومار در بغل یاد سیاه کل.